اینجا بو خط نمیاد. هر چقدر خندیدید دیگه کافیه. از الان به بعد فقط اندیشه. اساساً جهان چرا خلق شد؟ اگه ما آدما سن خودمون رو نمیدونستیم الان فکر میکردیم چند سال سن داریم. چرا به یکی میگی دیوونه بهش بر میخوره ولی به همون میگی خنده و میگه همه میگن. من رسالتم رو به عنوان استندآپ کمدین انجام دادم، اندیشه رو بهتون هدیه دادم. چند وقت پیش یه سری ویدیو از اجرای یه سری از دوستان توی فضای مجازی دیدم. خیلی جالب بود بچه‌ها. یعنی مثلا طرف اومده 10 دقیقه، یه رو 20 دقیقه، نیم ساعت اجرا کرده و در راه رضای خدا یک لبخند رو لب کسی نیاورده. و داشتم فکر میکردم چقدر این کار سختیه. چون تو اصلا مثلا رندوم هم 10 دقیقه بخوای صحبت کنی بالاخره یه توپقی میزنی بقیه بخندن. اصلا غیر ممکنه همچین چیزی. گفتم بذار این هفته امتحان کنم یه متن چرت و پرت خوزعبل مینویسم ببینم واقعا میشه نخندوند یا نه. این شد که تصمیم گرفتم راجع به نوبت گرفتن براتون اجرا کنم. واقعا سخته مثل اینکه چون همین اول بسم الله مثل اینکه دارید میخندید. ببینید نوبت گرفتن قطعا برای همتون اتفاق افتاده و نوبت گرفتید دیگه. حالا مثلا بانک، چه میدونم دکتر، تعویض پلاک، کولونوسکوپی که مصطفی استادشه الان دیگه خوش نوبت میده. از الان در رفت بچه‌ها خندیدید. بعد اومدم ریس شدم تو این نوبت ها. ببینید مثلا بانک همیشه خدا شما وقتی میری از این دستگاه نوبت دهیه دیگه باید نوبت بگیری. همیشه خدا یک نفر جلوی تو ایستاده که زل زده به اون دستگاه و ازت میپرسه کجا رو باید بزنم. یعنی چی کجا رو باید بزنم؟ پوفیوس تو خلبان جنگنده رادارگریز F-35 نیستی که تهش راننده مثلا مکنده بالا جادار عریض F-8 اینا با چون 35 برای ایرانی خیلیه واقعا. یعنی یه دونه دکمه روشه بزن بره دیگه سوال میپرسی. یا مثلا میگم نوبت تعویض پلاک خیلی عجیبه. شما تعویض پلاک همه که قطعی رفتید دیگه. اون دیگه از ماتریکس خارج شده برای خودش داره میخنده. چقدر دیر میخندی؟ آهان داشتی فکر اندیشه شیطون. نوبت تعویض پلاک اینجوریه که شما مثلا هر جایی میخوای نوبت بگیری که بهت نزدیک باشه اون نوبت نداره دقیقاً. من یه بار میخواستم برای تهران پارس نوبت بگیرم. تو تا حالا ماشین معلومه به نامت نشد چون اینجوری داری نگاه میکنی. مشخصه. از ورامین با چی میای؟ هنوز مگه خره هست؟ چی شده؟ نوکر بچه‌های ورامین هم هست. صافمون نکنه تو راست دارم. این شوهرمه کاری دارید برید سراغ این. بعد مثلا خواستم تهران پارس بگیرم بهم نزدیک بودم نوبت نداره. گفتم اشکال نداره میرم خونه مامان امیرعلی اینا که مثلا شهرانه چیتگر رو میگیرم. دیدم اونم نوبت نداره. گفتم سگ خورد میرم پیروزی خونه دوستم اونجا رو میگم. دیدم اونم نداره. دیگه کم کم به جای رسیده بود من برای تعویض پلاک داشتم از مرز خارج میشدم. یعنی خدا شاهده پراید رو پلاک امارات نمیکردم وگرنه نوبتشو میگرفتم. یا مثلا نوبت لیزر. من نمیدونم واقعا چرا اینقدر لیزر یا دیر نوبت میدن. یعنی اینقدر دیر نوبت میدن تو یه جاهایی از بدنت مو در میاره که اصلا غیر ممکنه. من خدا شاهده یه بار اینقدر بهم دیر و سخت نوبت دادن رو زانوم مو در آورده بود. من 4 جلسه اضافه تر واسه این رفتم فقط. یا مثلا شما قطعی وقتی میخواین نوبت بگیرید یا میرید تو سایت نوبت میگیرید یا یه نفری هست مثلا منشی چیزی به زنگ میزنید اون نوبت میده. من یه رفیقی داشتم نوبت نمیداد نوبتی میداد. یعنی نوبتی میداد بیا ببین که البته
البته شما بسیار آدم‌های واقعا مأخوذ به حیایی هستید، هرگز نمیایید و نمیبینید. من یه بار اینو توی یکی از اجراام گفتم بیا ببین، یکی واقعا اومد دید، الان هر هفته میره میبینه. بعد مثلا بعضی دکترها هستن اینا خیلی مثلا بد و سخت و عجیب نوبت میدن. من یه سری کمردرد داشتم، یه دکتر خوب پیدا کرده بودم، زنگ زدم به منشیش که نوبت بگیرم، به من بهمن 405 نوبت داد. بعد من هر جوری فکر میکردم میدم من کنکور پزشکی شرکت کنم زودتر خودم رو درمان میکنم. ببینید بهمن 405 همین الانم خیلی دیره، این 4 سال بهم نوبت داده بود. یا مثلا میگم مطب دکترا نمیدونم چرا اینقدر عجیبه، نمیدونم شما هم مثل من هستید یا نه. نشستی که نوبتت بشه هر مریضی میره تو، چرا 3 ساعت کارش طول میکشه؟ بعد ما میریم چرا 5 دقیقه تموم میشه؟ ببین من میرم تو اینقدر زود کارم حل میشه، همش احساس میکنم نکنه سرم کلاه گذاشته شده. من باید یه چیز بیشتری بپرسم، بذار تایم بیشتر داشته باشم. دیگه شروع میکنم سوالای خوزعبل پرسیدن. یه سری هول شدم به دکتر گفتم دیگه چه خبر؟ گفت یه سی تی مغزم برات مینویسم. بعد مثلا داروها هم خیلی سخت گیر میان. من مامانم خب بیماری خاص داره، یکی از داروهاش خیلی سخت گیر میومد. بعد اطرافیان به من گفتن ببین این دارو رو باید بری بازار سیاه بگیری. چی دیگه زنگ زدم مصطفی، گفتم مصطفی تو بازار که مصطفی گفت دیگه اونجا کار نمیکنه و اینا، اومده بیرون الان تو مزرعه پنبه امیرعلی اینا کار میکنه. بعد ببینید من اونجا بود تازه فهمیدم چرا یک ایرانی تا یه اتفاقی براش میفته میگه خدا مرگم بده، نمیگه خدا مریضم کنه، چون اون راحت تره واقعا. بعد یه چیزی که خیلی برام جالب بود دکترای قدیم بود، اصلا از این مسخره بازی ها نداشتن واقعا. قدیما یه دکتر بود همون زایمان میکرد، همون ختنه میکرد، همون دندون میکشید، بعد اصلا نوبتی نبود. این تو محله راه میافتاد بو میکشید میفهمید کجا باید بره، نوبت کیه و اینا. مثلا بو میکشید میگه اینجا بو ختنه میاد، همون اینجا بو قدم نارسیده. احساس میکنم یه بوی زیر دماغ همتون اومد. به هر حال اونم نوع دیگه. بعد دوستان همه اینا رو که گفتم داشتم به شما دقت میکردم به ریاکشناتون، دیدم واقعا نخندوندن خیلی کار سختیه، خیلی سخته و حق دارم فکر کنن خیلی آدم های خفنی هستن، چون من که حداقل موفق نشدم تو این زمینه، ولی دنیا به من یه چیزی رو ثابت کرد، اینکه ارزش جنگیدن نداره. کجا اینو فهمیدم؟ وقتی فهمیدم بهترین برند شیلنگ دستشویی قهرمانه. افتخار کنم.